کجاست این بشر؟ 2 روزه به هم زنگ نزده. انگار داره از دستم میپره. الو شهرزاد این چه کاریه؟ از صبح تا حالا نه زنگ زدی نه پیام دادی. از کی منتظرتم؟ تو کی هستی آخه؟ تو فکر کردی من احمقم یا دیوونم؟ این چه طرز حرف زدن با منه؟ تو داری به من میگی چطوری حرف بزنم؟ داری از من میپرسی؟ اتفاقا تو مرکز خریدو به این زودی فراموش کردی. امروز؟ شهرزاد من امروز اصلا باهات حرف نزدم. چی داری میگی؟ من نمیفهمم. یه لحظه صبر کن. این صدای الینا نیست. این اون صدایی نیست که من شنیدم. تو الینا نیستی. چت شده شهرزاد؟ من الینای تو. نه، اون صدایی که من اونجا شنیدم این صدا نبود. تو الینا نیستی. تو کی هستی؟ شهرزاد من نمیفهمم چی میگی. چرا داری حرفای عجیب غریب میزنی؟ کم کم دارم میترسم. جریان چیه؟ اتفاقی افتاده؟ تو ازدواج کردی. و اون پسری که کنارت بود شوهر توه. پس چرا داری منو فریب میدی؟ صدای تو همونی نیست که اونجا شنیدم. تو الینا نیستی. پس بگو کی هستی؟ الو مامان چی شده؟ چرا گریه میکنی؟ اون شهرزاد. خدای من شهرزاد چی؟ همه چی رو فهمیده. ای بابا منو ترسوندی. قلبم وایساد. چی رو فهمیده؟ اون فهمیده من الینا نیستم. الینا نیستی؟ اون چجوری فهمیده؟ من چه میدونم؟ حرفای عجیب غریبی میزد. ازم پرسید که شوهر دارم، ازدواج کردم. بعدش گفت صدای تو اصلا شبیه صدای الینا نیست. نمیدونی چه حرفایی زد. نمیدونم کسی بهش چی گفته. نمیدونم باید چی کار کنم. ای خدا. اون صدای الینا رو از کجا میشناسه؟ اون فکر میکنه تو الینا هستی. اون الینا رو دیده. اون حتما الینا رو دیده. چطوری میتونه دیده باشه؟ یه چیز دیگه در مورد شوهرشم ازم پرسید. من مطمئنم اون الینا رو دیده. مامان خیلی میترسم چه اتفاقی میفته. چی کار کنم؟ چقدر بهت گفتم دست از سرم بردار. من از این روزا میترسیدم. 1000 بار بهت گفتم اما حرفمو گوش نکردی. چقدر بهت گفتم این کارو نکن.
گفتم عاقبت نداره، اینم نتیجه. مامان عزیزم، منو ببخش. اتفاقیه که افتاده، لطفا یه کاری کن. محض رضای خدا یه کاری کن. خودت میدونی که اگه به شهرزاد نرسم میمیرم. هیچ کس برای کسی نمیمیره، میمیرم. من میمیرم. اگه شهرزاد منو ول کنه، منم این دنیا رو ول میکنم. هی، چی میگی؟ این دختر دیوونه شده. دنیا رو ول میکنم. ببین تو رو خدا، این اصلا به فکر من نیست. میخواد واسه عشق 2 روزه خودشو بکشه. دنیا رو ول میکنم. اینم شد اولاد. अपना पता गुम कर बैठे दिल ने भटकाया है तुम थे रोज नदी थे सामने लापता जितना मिलते गए होते गए तुम जुदा जब से तेरा नहीं दिल ना किसी का रहा